تو برگشتی؟ موقع رفتن که گفتی غروب میای. چرا اونجوری نگاه میکنی؟ درست بپرس کجا رفته بودم. کجا بودی؟ رفته بودم دکتر. از صبح حس میکردم که گلوم درد میکنه. داروهات کو؟ داروهامو نشون بدم. بیا. بعدم برو از یکی بپرس ببین واقعا برای درده. داری دروغ میگی. اگه راست میگی پس چرا دل من شور میزنه؟ بیا بریم پیش دکتر. اون که دیگه دروغ نمیگه. تو که میدونی من نمیام. پس فکر میکنی کجا رفته بودم؟ دارم همینو میپرسم. یه دکتر رفتن 3 ساعت و نیم طول نمیکشه. 3 ساعت؟ زن همسایه میگفت که ساعت 11 و نیم رفتی. تو چرا ازش پرسیدی؟ چون فقط اونجا رو بدون اجازه من میری. هر جای دیگه ای بخوای بری زنگ میزنی اجازه میگیری. یادم رفت. بگیر. گوش کن. اون شبی که گفتی دلت برای مامان و بابا تنگ شده، خیلی خوب فهمیدم که داری دروغ میگی. تو که خوب میدونی من چقدر نگرانتم. قصه هاتو از من پنهون نکن. برو تو اتاقت بشین فکر کن. ببین اگه واقعا من دوستتم پس بهم بگو چی شده. بگو چی شد؟ اگه بفهمی ناراحت میشی. اشکال نداره، تو بگو. اون حتی نمیخواد قیافتم ببینه. اینه که خودم میدونم. بگو باش حرف زدی؟ همینو میگم دیگه. میاد دیدنم؟ 3 بار گفتم. خیلی عصبانی شد داره. گفته نه اصلا هرگز نمیشه. آره نگفتی بدون اون میمیرم؟ اینم گفتم. بعد چی؟ خب حق داره بهم اهمیتی نده. بایستا، یه خبر بدترم دارم. بگو. اگه بشنوی نمیمیری. قول میدم نمیمیرم. 1 شنبه دیگه روز عروسیشه. دامادم پسرمش امرال مقیسه. الان نادیا. یوسف تاج همه چی رو فهمیده. دیگه نمیتونم به هیچ بهونه‌ای از خونه بیام بیرون. چی شده؟ تاج میگه بهم راستشو بگو. اون داره میاد که منو بکشه. داره زنگ میزنه. نمیخواد بترسی. من هنوز هیچی بهش نگفتم. باشه وایسا باش حرف بزنم. چی شده؟ کجایی؟ چرا هنوز نرسیدی؟ میام یکم دیگه میرسم. رفیق به نظرم تو جدی نیستی. به جون خودم خیلی جدیم. باشه زود بیا. خیلی وقت نداریم یوسف. راست میگی، زیاد وقت ندارم. باشه صبر کن میرسم. باشه پس زود بیا.